نابسته مردم تاجیکستان هستی، مردم ازبکستان هستی، مردم قزاقستان هستی، مردم مسکو هستی، امریکا هستی. ای مردم، اتقوا ربکم. این خدایی که خالق شماست، از این بترسید، از این بترسید. این بطش ربک لشدید، زیرا خدای شما بسیار سختگیر است، و هر بنده وعیدی حق نظیر است که ازید دیرگیر و سختگیر است. این خدای ما و شما مخلوق مهلت میدهد، شاید که روز از روزها به خود بیاید و تأکید میکند از من بترسید، از من بترسید. در قرآن، در بسیاری آیت‌های قرآن یا ایها الناس اتقوا ربکم ذکر می شود. ای مردم، از خدا بترسید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و قولوا قولا سدیدا. ای کسانی که دعوای ایمان میکنید، از خدا بترسید، هر وقتا سخن میگوید سخن راست بگویید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله ان الله خبیر بما تعملون. ای کسانی که دعوای ایمان دارید، از خدا بترسید و برای روز فردای خود تیاری ببینید. واتقوا الله، باز تأکید میکند خدا، از خدا بترسید، زیرا خدا از همه اعمال شما درکدار است. در دیگر آیت قرآن و ایای فرحبون. ای مردم، فقط از من بترسید، دیگر از هیچ کس نترسید. وقتی شما از من ترسیدید، همه از شما میترسد. رسول اکرم میگوید آدم جوان یا آدم پیرانسال وقتی که به سوی خدا توبه میکند، توبه کدام این دوست داشته تر است؟ توبه کدام این در نزد خدا نیکتر قبول می شود؟ رسول اکرم گفتند توبه الشباب، دوست داشته ترین توبه به سوی خدا توبه جوان است. جوانی که دست می بردارد در حالتی که او قادر است که زنا کند، او قادر است که حرام کرده های خدا را رجوع کند، او قادر است که از حرام کرده های خدا بخورد، او قادر است که قتل نفس کند. لیکن همه این کردارهای بد یک جانب میگذارد و پای خدا به سوی مسجد آموخته میکند و وجود خودش در بالای جای نماز آموخته میکند. رسول اکرم گفتند این جوان دوست داشته ترین جوان به سوی خداست، از روی آنی که این به سوی خدا توبه میکند. البته خوش به حال همون جوانی که علال خصوص این جوانهایی که الحال پیش روی ما هست، خوش به حال همه شما که این راهی که شما گرفتید. به خدا قسم رسول اکرم گفتند دوست داشته ترین بنده به سوی خدا که نام او در نزد خدا به نام حبیب خوانده می شود، این جوان است. جوانی که توبه کننده است، نزد خدا نام او حبیب است. از این خاطر حدیث های پیغمبر خدا در این باب خیلی بیشمار است. یک تای دیگرش که یک جالب کننده دقت ما و شماست، رسول الله چی گفتن؟ گفتن انا، اشاره به سوی خود کردن، من و شاب طایب و جوان توبه کننده و من که هاتین، انگشتاش برداشتن رسول اکرم گفتن مثل همین دو هست و اشاره بالسبابه والوسطی، اشاره به سوی انگشت سبابه کردن، اشاره به سوی انگشت وسطا کردن. گفتن من و جوان توبه کننده مثل این دو انگشت در جنت نزدیک هستید. الحمدلله که
باوری کامل است که ما و شما در پهلوی پیغمبر خدا هستیم، زیرا رسول اکرم خود وعده کرده است که هاتین و اشار بالسبابه والوسطی. دیدین گفت به همین منزله گفت جوانها بر من در جنت نزدیک هستند. برو در خدمت پیری مغانی، بکن طاعت به هنگام جوانی. به پیری قوت طاعت نماند، به پیری قوت طاعت نماند و یا قابیز تو را فرصت نماند. خدا رحمت کنه جنونه. حضرت میگه تو در خدمت پیر مغانی بره، تو خدمت رسول اکرم در سر بفرار، تو پیرو پیغمبر خدا شو، بکن طاعت به هنگام جوانی. حالت جوانی تا غنیمت بشمار، در حالت جوانیت خدا در نزدیک شو. برای چی؟ با پیری قوت طاعت نماند. این رکوعی که تو ملایم میکنی و سر خم میکنی و میره بر زمین و میخیزی، این آدم پیر کرده نمیتونه. این نمازهای طولانی که تو میخوانی، زبان آدم پیر به این نمیگرده دیگر. به پیری قوت طاعت نماند، دیگر قوت نمیماند. و یا قابیز تو را فرصت نماند. دویم مشکلات شمین است که قابیز گفته ملک الموت میگد، اون ملک الموت دیگر تو را فرصت نمیته. پیری خودش یک نشانه مرگ است، تو را دیگر قابیز نمیماند. تو تکیه کننده دیگر با پیری هم نشو، بلکه اختنیم خمس قبل خمسین. این پیغمبر حدیثش غنیمت بشمار 5 چیز را پیش از 5 چیز. یکتش چی است؟ یکتش امین است، جوانی را پیش از پیری غنیمت بشمار. این غنیمت است. ما و شما نگیم فرداش در گمان است. فردا چیزی گمان است، این فردا را هیچ کس نمیداند. یک وجب راه است بدیل از تو تا دامان خاک، در سر این میژگان چو اشک ایستاده ای هوشیار باش. از تو تا دامان خاک یک وجب راه است، خواه پیر باشی خواه جوان، در سر این میژگان چو اشک ایستاده ای هوشیار باش. مثل اشکی که در بالای میژه های ما و شماست که این زمان میغلطد زمان دیگر. انسان حضرت بیدل گفتن هم تحیز کخته. مگو ای تشنه فردا آب نوشم، مگو ای